بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشید، خوش باشید، خرم باشید، مثل همیشه شاد، سرحال، سلامت. البته خب با یه سری خبرها که آدم میشنوه نمیتونه خیلی شاد باشه، ولی خب چی بگم، خودم هم موندم، والا نمیدونم چی باید بگم. خب بچه‌ها، ویدیوی قبلی رو دیدین؟ ندیدین بریم ببینین، چون که ویدیویی بودش که واقعا خیلی به درد میخورد. من اومدم یه کاری انجام دادم مثل همیشه که این کارو میکنم و نتونستم اونو درش بیارم مثل اون کیک اصلی، ماکت اصلی. خب این نشون دهنده اینه که واقعا کار کیک پزی خیلی کار سختیه، خیلی تمرین میخواد، خیلی مبارزت میخواد، خصوصا اینکه البته اگه شما حرفه‌ای باشی و بخوای کاری تحویل بدی یا یه کارت خراب عذاب در میاد، باید بدونی که چی کار بکنی، اون موقع خودتو نبازی، حرفه‌ایگری در بیاری و اون کار رو به نحو احسن انجام بدی. خب قرار من که از اول همین بود که بیام کارهایی رو که انجام میدم همه رو بدون که از قبل انجام داده باشم جلو شما انجام بدم، شما هم ببینین، تشویق باشین برای خودتون هم انجام بدین و ناراحت نشین از اینکه ممکنه یه وقتی یه کاری خراب بشه. گرچه من واقعا توی ویدیوی قبلی اشکم داشت در میومد، یعنی همون برش اولی که زدم دیدم که ایداد بیداد کج شد، دیگه میخواستم کارو ول بکنم ولی خب ادامه دادم، چون واقعا هر چیزی یه راهی داره. به هر حال شما اون رو برید ببینید و انجامش بدید. من مطمئنم دفعه دیگه که این کار رو حتما دوباره انجام میدم درست مثل ماکت اصلی، مثل کیک اصلی عذاب در میاد میشه، از استادم میپرسم و براتون انجام میدم، شما هم میبینید. خب امروز میریم سراغ درست کردن یه کیک فوق‌العاده بی‌نظیر، یه کار جدید و تازه است که با هم دیگه انجامش میدیم. من همه دستور همه کارا رو جلوتون انجام میدم، میذارم ببینید و شما هم یاد بگیرید. خب امیدوارم این دفعه خوب بشه. این کار اولین بار انجام میدم، یعنی درستش میکنم، آره همش هم دارم کلماتو تکراری میکنم. بچه اگه دوست داشتید سابسکرایب کنین، دوست این وره یا این ور یادم نمیاد، ببخشید من سرما خوردم صدام گرفته گلوم درد کنه. لایک بکنین، زنگوله رو بزنین، ویدیوهای جدید رو میاریم میبینین، حتما براتون جالبه. بعد کامنت بذارین، نظراتتون رو به هم بگین، انتقاد، پیشنهاد، هر چی دارین، من خوشحال میشم که ازتون بشنوم. خب زیاد طولش نمیدم، زیاد حرف نمیزنم، توپق زیاد نمیزنم، میریم با هم دیگه انجام کار رو ببینیم. بریم. خب بریم شروع کنیم. چون که یوتیوب نمیذاره من آهنگ بذارم، من مجبورم که روش صحبت بکنم. 4 تا تخم مرغ مخلوط میکنی، 80 گرم شکر بهش اضافه میکنی. البته توضیحات رو اینجا نوشتم ولی خب حالا میگم. قشنگ کامل مخلوطش میکنی و دیگه وانیل و نمک هم بهش میزنی. دیگه احتیاج نیست جدا بکنی. حالا اینجا آردو با پودر کاکائو به میزانی که نوشتم قشنگ ما هم مخلوط میکنیم. بعدش از صافی رد میکنیم، یواش یواش میریزیم تو این تخم مرغایی که داشتیم. بعد این انقدر هم بزنین، اولش خب یکم به صورت ناجوره ولی یواش یواش به صورت یه مایه یک دست در میاد. اینجوری کره هم بهش اضافه میکنیم. دمای کره یابشد نباید خیلی بالا باشه، شیر باید دماش به دمای محیط رسیده باشه. یه ذره‌ش اول میریزیم، بعدا کم کم همه رو اضافه میکنیم، هم میزنیم تا کاملا مخلوط بشه. بعدم از صافی ردش میکنیم چون معمولا یه سری دونه توش میمونه. این دونه ها رو نگاه کنین، اینها یه ساعت توی یخچال میذاریم. بعد که درآوردیم با پیمونه حدود 75 تا 80 گرمش رو به مایتابه‌ای که با روغن حالا یا با کره گیاهی چرب کردیم میریزیم. بچه حواستون باشه معمولا یکی دوتای اولش خراب میشه، باید خنک بشه که بتونیم جداش بکنیم. یعنی هی باید بیاری بیرون بذاری خنک بشه، جدا بکنی بذاری، بعد با کاتر میبریم که همشون یه اندازه بشن. کرپار خامه هم که 2 تا مدله، یه لایه نازک روی اولیه میزنیم، بعد مدل خامه کاکائویی و سفید رو به این صورت لایه بعدی هم روش میذاریم و اینجوری دیگه خودتون نگاه کنید. بین اون لایه ها رو با یه همچین چیزی، حالا مثلا میتونه نی باشه، جا میندازیم که بتونیم لایه بعدی خامه رو بکشیم به صورت مساوی و درست.
همینطوری ادامه میدیم. فقط خیلی حواستون باشه، حالا آخر کلیپ بهتون نکتهش رو میگم. همینطوری یه لایه خامه سفید، یه لایه خامه قهوه‌ای، کاکائویی منظورمه. ببین قشنگ جاش باید روی اونا بیفته و هیچ فشاری هم روش نباشه. چون دقت کنین این خامه رو که میزنین یکم از لبه ها بیرون باشه که شما ببینید برای لایه بعدی که میخوایم بزنین کجاها رو باید با اون حالا دورکشی کجاها رو باید با اون نی حالا یا هر چیز گرد علامت بذارین، چون این یه شکل مخصوصی داره، به خاطر همون باید اینجوری در بیاد. لایه آخرم باز یه مقدار دیگه صاف میکنیم، خامه صاف میزنیم و روی لایه آخرمون رو یه دونه کرپ میندازیم. حالا باید بذاریمش توی یخچال بمونه حدود 2 ساعت. کار نهاییمونم اونه که روش پودر کاکائو رو الک میکنیم. من کم ریختم، باید بیشتر بریزید، کامل باید روش رو بپوشونه، کامل. خب الان اینجا من میبرم، سفته، به اون نرمی که تو فیلمش دیدم نیست، راحت در نمیاد. علتش اینه که مدت زمانی که تو یخچال بوده کم بوده. بچه‌ها این کیک باید خیلی بیشتر از این تو یخچال بمونه. درسته اصلا شبیهش نشده، خیلی بیشتر باید بمونه. الان مثلا اینجا میخوام بخورم مثلا جدا نمیشه. حالا الان بهتون میگم بچه‌ها. ببینید باید اینطوری بشه. یعنی حرفه‌ایش اینه که باید اینطوری بشه. اما اینجوری شد. خب علتش بچه‌ها کلک و اینجور چیزا نیست، علتش قلقه. اولا اینکه ببینید این کیک منه، بعد از 24 ساعت توی یخچال موندن. این کیک خیلی بیشتر از اینا باید توی یخچال بمونه، تقریبا مثل نمونه اصلی شده. علتی که نشده اینه که اولا که لایه‌های خامه‌ای که میزنین و خیلی کلوفتر بذارین. کرپ که میخواین روی لایه خامه بزنین اصلا فشارش ندین به هیچ عنوان. خود کرپ رو فشار ندید، فقط همون لایه های بینش رو که دیدیم با نی فشار میدیم اونجا رو فشار بدید. من خب اومدم یه ذره فشار دادم به این صورت در اومد. بعد هم که گفتم لایه های خامه رو حتما کلوفتر بزنید، خیلی به صورت مشخصتر جدا و تفکیک شده تر، و اینکه خیلی بیشتر باید توی یخچال بمونه. و همین واقعا من فکر میکنم شاید 4-5 ساعت رو نیاز داره. الان که آوردم دیدم خب هم خوشگل‌تره، هم خیلی راحت‌تر بریده میشه و راحت‌تر خورده میشه. و خلاصه اینکه کیک کرپ یکی از کیک‌هایی که خیلی سخته، خصوصا این روش. من رفتم سراغ سخت‌ترینش، فکر می‌کردم خب خیلی ساده است، ولی همون درست کردن کرپاش خودش زمان خیلی زیادی رو برد. و اینم به این صورت که این قلقش اینه، من نمیدونستم ولی الان قلق دستم اومد. شما اگه رعایت بکنین میتونین یه کیک کرپ خیلی خوشگل و همون شکلی که براتون گذاشتم که اصلیش هست در بیارین. و البته خب این کار یه کار حرفه‌ایه و نیاز به تمرین خیلی زیاد داره. خیلی ممنون که تا اینجا با هم بودین. تا برنامه بعدی ویدیوی بعدی بچه‌ها، خداحافظ.